For the high frequency active auroral research program. فکر میکنی اینا فقط تبلیغن؟ نه، اینا فرمانهای سیستمن، دستورالعملایی که میخوان تو رو توی خواب نگه دارن. غذا، سیگار، شهوت بی حد، اینا باک انرژی تو رو سوراخ میکنن تا ولتاژ قلبت هرگز به اون جایی که باید نرسه، تا پینالت، اون آنتنی که تو رو وصل میکنه به آسمون، کلسیومی بشه و نویز بگیره. اونا نمیتونن خورشید قلبتو خاموش کنن، فقط میخوان شیشه پنجره‌تو کثیف کنن تا تو کور بمونی. اما من راه پاک کردن شیشه رو پیدا کردم. من سندی رو دیدم که نشون میده که تو چطوری دوباره میتونی ولتاژ تو روشن نگه داری. اینجا شروع بیداری توه. به پلیلیست بیداری عدالت خدا خوش اومدی. سلام دوستان، خیلی خوش اومدین. امروز میخوایم راجع به مطلبی باهاتون صحبت بکنم که واقعا میتونم بگم هیچ جا راجعش صحبت نشده. من از هیچ کسی نمیترسم و ازتون میخوام که حتما بعد از دیدن این ویدیو، چون یک پلیلیست 13 قسمتیه، هر هفته سعی میکنم 2 قسمتشو براتون بذارم تا 13 قسمتش تکمیل بشه. فقط ازتون میخوام که تا جایی که ممکنه این رو شما شیر کنید و به اشتراک بذارید تا یه سهمی توی آگاه کردن دیگران داشته باشید. به نظرم این وظیفه هر کدوم از ماست که اگر چیزی رو فهمیدیم به دیگران انتقال بدیم. خب بریم سراغ ویدیو. من توی خواب عجیب سندی رو از مرکز فرماندهی ماتریکس برداشتم. سندی که میگفت چرا اونا انقدر از قلب میترسن. قلب تو 5000 برابر مغزت قدرت مغناطیسی داره. این یعنی تو یه نیروگاه سیار انرژی هستی. تمام هدف اونا اینه که این میدان رو منقبض کنن. وقتی میترسی، وقتی اعتیاد داری، این نور ضعیف میشه. بدون ولتاژ قلب پینالت کلسیومی میشه، مثل رادیویی که آنتن شکسته و فقط پارازیت میگیره. من 2 ماهه که این بازی رو به هم زدم. از لذت‌های کوچیک گذشتم تا به اون لذت بی‌نهایت اتصال برسم. رقت قلب ضعف نیست. رقت قلب یعنی ذوب کردن یخ‌های پینال، یعنی باز شدن دریچه لاهوت. وقتی پاکی رو انتخاب میکنی ولتاژ بدنت بالا میره. حالا انرژی به جای هدر رفتن صعود میکنه. این همون عدالتیه که اونا میخوان پنهانش کنن. عدالت یعنی دسترسی همگانی به منبع نور. راجع به غده پینال و چشم سوم تو خیلی از ویدیوها صحبت شده، ولی اصل این قضیه یک رابطه مستقیم بین قلب، استخوان ساکروم یا همون جایی که منبع انرژی حیاتتون هست برای آقایون و برای خانوما رحمشون و پینال هست. این ارتباط شما باید بسازید، یعنی باید این ستا رو با هم دیگه همیشه مچ کنید تا به اون چیزی که میخواید برسید، تا به اون شهود برسید. من توی سحر وقتی همه خواب بودن صدای نیایی رو شنیدم، صدایی که میگفت تو هم میتونی برگردی. توی این پلیلیست میخوام بهت یاد بدم که چطور از لایه ناسوت رد بشی و به جبروت برسی. زندان تو دیوار نداره، زندان تو از جنس فرکانسه. هر وقت که به این صفحه های نورانی خیره میشی داری اجازه میدی الگوریتم‌ها مستقیم روی سیستم عصبیت کدنویسی کنن. بزرگترین جنایت خاندان‌ها در خمیردندان و آب لوله کشی مخفی شده. فلوراید. این ماده برای دندون نیست، برای سنگ کردن آنتنیه که تو رو به ابعاد بالا وصل میکنن. غذاهای فراوری شده بمب‌های دوپامین هستن. اونا ذائقه‌ت رو دزدیدن تا بدنت همیشه در وضعیت التهاب باشه. بدن ملتهب هرگز نمیتونه آرامش لازم برای شهود رو پیدا کنه. فرکانس 440 هرتز موزیکی که میشنوی و امواجی که دورت رو گرفتن روی طول موج ترس و اضطراب تنظیم شدن. اونا میخوان ضربان قلبت با ماشین هماهنگ باشه، نه با زمین. سیستم پزشکی راکفلرها
برای درمان ساخته نشده، برای مدیریت بیماری ساخته شده. اونا میخوان تو یک بیمار مادام العمر باشی که ولتاژ بدنش همیشه روی حداقل باقی میمونه. حتی غریزه مادری رو با نویزهای دیجیتال زخمی کردن. اونا دارن نسل‌های بعدی رو از بدو تولد DNA دیگریت یا همون تضعیف شده به دنیا میارن. توجه تو واحد پول ماتریکسه. این حکومت، این سیستم رو من اسمشو گذاشتم ماتریکس که راحت‌تر با هم دیگه بتونیم صحبت کنیم. وقتی حواست پرته داری ثروت روحت رو به اونا واگذار میکنی. حتی ارتباط الکتریکی بدنت با زمین رو قطع کردن. ما مثل باتریایی هستیم که شارژ نمیشن و فقط دارن تخلیه میشن. تمرکز سیستم روی چاکراهای پایینه: ترس، شهوت و بقا. تا زمانی که در این لایه دست و پا بزنی هرگز ولتاژ لازم برای عشق بی‌پایان رو حس نمی‌کنی. این کالبد شکافی یک اسارت بیولوژیکه. اونا بدن تو رو به یک زندان تبدیل کردن تا روحت نتونه پرواز کنه. اما یک راه فرار وجود داره. یک حفره که اونا یادشون رفته بپوشوننش و اون حفره دقیقاً در مرکز قفسه سینه توه. فکر می‌کنیم بی‌نظمی دنیا تصادفیه؟ مسلماً نه. دنیا دقیقاً طبق نقشه کسانی داره اداره میشه که نامشون توی هیچ لیست انتخاباتی نیست. خاندان‌هایی که ثروتشون با چاپ پول به دست نیومده، بلکه با چاپ بدهی برای تو ساخته شده. اینها معماران پشت پرده هستن. تبارنامه‌هایی که ریشه‌شون به هزاران سال پیش برمیگرده. اونا دنیا رو مثل شطرنج می‌بینن و من و تو مهره‌هایی هستیم که فقط باید طبق فرکانس اونا حرکت کنیم. راکفلرها سیستم آموزش و پزشکی و صنعت نفت رو بلعیدن. روتشیلدها سیستم بانکی و قضایی رو. اونا یک شبکه ایجاد کردن که از لحظه تولد و لحظه مرگ تو رو در یک چرخه کار برای بدهی نگه می‌داره. اونا به علم پنهان دسترسی دارن. اونا میدونن چطور با نمادها، معماری شهرها و حتی چیدمان خیابانها انرژی حیات جمعی رو به سمت خودشون بکشن. جنگ‌ها، بحران‌های اقتصادی و بیماری‌های ساختگی همه برداشت محصول انرژی اوناست. اونا کشاورزان ترس هستن. هدف نهایی اونا کنترل روح نیست، چون دستشون بهش نمیرسه. هدفشون قفل کردن دروازه روح، یعنی بیولوژی توه. اونا میخوان انسان رو به نسخه 2 تبدیل کنن، یه موجود نیمه بیولوژیک و نیمه دیجیتال. عدالت خدا در ذهن اونا یک تهدیده. برای همین مفهوم خدا رو در رسانه‌ها رو تمسخر میگیرن و به جاش تکنولوژی رو به عنوان خدای جدید بهت میفروشن. اونا میخوان تمام دارایی تو، حتی نفس کشیدنت رو به یک اجازه نامه دیجیتال متصل کنن. یعنی اسارت مطلق در شبکه معماران. اما یه چیزی هست که اونا توی محاسباتشون اشتباه کردن. قدرت عشق بی‌پایان و فرکانس بیداری ما رو دست کم گرفتن. این مینی سریال کالبد شکافی دقیق همین خاندان هاست. من میخوام بهت بگم اونا کی هستن، کجا مخفی شدن و چطور میشه از تور نامرئیشون بیرون پرید و بتونی ازشون نترسی و مسیر خودتو پیدا بکنی. وقتش رسیده که از نقش قربانی خارج بشیم و بفهمیم که این معمارها فقط تا زمان قدرت دارن که ما در خواب باشیم. حالا که دشمن رو شناختی، بریم سراغ خطرناکترین سلاحشون. سلاحی که دقیقاً نیمه درخشان بشریت رو هدف گرفته. زنان. اونا میدونن اگه شهود زن رو بکشن، حقیقت برای همیشه دفن میشه. لوازم آرایشی و بهداشتی فقط برای زیبایی نیستن. اونا پر از مواد سنگینی هستن که مستقیم روی سیستم قدرت و هورمون‌های زن اثر میذارن تا فرکانس خلق رو در اون پایین بیارن. ماتریکس زن رو درگیر یک رقابت بی‌پایان برای دیده شدن کرد تا دیدن رو از یاد ببره. زنی که تمام توجهش به لایه‌های بیرونیه، هرگز فرصت نمی‌کنه لایه‌های درونی قدرت خودش رو کشف کنه. حتی خوراک زنان رو طوری مهندسی کردن که با هورمون‌های مصنوعی اون آرامش طبیعی و اتصال ماهیانه‌شون به ریتم زمین رو از دست بدن. خواهر من، اونا از قدرت زایش و شهود تو میترسن. برای همین تو رو تبدیل کردن به بزرگترین مصرف کننده ماتریکس تا باتری وجودت همیشه خالی بمونه. زن بیدار زنیه که میفهمه زیبایی واقعی ولتاژ بالای قلبه، نه لایه‌های شیمیایی روی پوست. وقتی زن پاکسازی کنه تمام خانواده بیدار میشن. این یعنی قداست زن. عدالت خدا یعنی بازگرداندن شکوه به مقام زن. اونا میخوان تو یک کالا باشی،
اما تو خالق فرکانس نسل‌های بعدی هستی. رحم زن فقط یه عضو بیولوژیک نیست، این یه پورتال ورود به این دنیاست. ماتریکس با امواج و فرکانس‌ها این پورتال رو هدف گرفته تا روحایی که وارد میشن از بدو تولد فرکانسشون پایین باشه. اونا با دستکاری سیکل‌های ماهانه زنان از طریق داروهای هورمونی ارتباط زن با ریتم طبیعت رو قطع کردن. زنی که با ماه هماهنگ نباشه بیدار شدنش سخت‌تر میشه. این یک جنگ علیه غریزه است. اونا میخوان پیوند شهودی مادر و فرزند رو بشکنن تا نسل بعدی به جای قلب با الگوریتم رشد کنه. مهندسی عواطف. اونا با سریال ها و موزیک ها عشق رو به اضطراب تبدیل کردن، چون میدونن فرکانس عشق خالص یک زن قوی ترین سلاح برای نابودی ماتریکسه. به زنها گفتن آزاد باش، اما منظورشون این بود که از خودت و خدای خودت آزاد باش تا برده مصرفگرایی ما بشی. این بزرگترین فریب قرنه. بیداری زن از لحظه شروع میشه که بفهمه تمام اون استانداردها برای زندانی کردن روح سرکش اون بوده. پاکی برای یک زن یعنی بازگشت به قدرت جادویی خلقت. ماتریکس از زن میخواد که انرژیش رو در روابط بی سرانجام خرج کنه، چون میدونه این انرژی اگه ذخیره بشه میتونه چشم سوم یه ملت رو باز بکنه. خواهر من، تو ضعیف نیستی. تو اونقدر قدرتمندی که خاندان‌ها مجبور شدن میلیاردها دلار خرج کنن تا فقط سرتو گرم کنن. وقتشه که ولتاژ قلبتو برگردونی. وقتشه که به جای کالا بودن دوباره خالق باشی. این همون سندی بود که من دیدم و اونا لرزیدن. تو قسمت‌های آینده بهت یاد میدم چطور با خوراک پاک و قطع وابستگی به سموم زیبایی دوباره به منبع قدرتت وصل بشی. حالا فکر کردی چرا اصرار دارن کدهای ژنتیکی تو رو تغییر بدن؟ چون طبق قانون چیزی که تغییر یافته باشه دیگه متعلق به طبیعت نیست، متعلق به صاحب اختراعه. بیش از 100 سال پیش سیستم پزشکی رو طوری مهندسی کردن که درمان فقط در انحصار مواد شیمیایی خودشون باشه. اونا بدن تو رو به یه منبع درآمد دائمی تبدیل کردن. اونا میخوان تو یه محصول باشی، نه یه انسان. انسانی که پینه‌هالش سنگ شده بهترین مصرف کننده برای سیستم اوناست. این فقط درباره دارو نیست، این درباره فرکانسه. اونا میخوان ارتعاش بدن تو رو با لرزش ماشین‌های خودشون هماهنگ کنن. اما یه چیزی هست که هیچ کس نمیتونه روش پتنت بذاره. یه کد امنیتی که مستقیم از منبع خلقت به تو رسیده. ولتاژ قلب تو تنها جاییه که ماتریکس هنوز نتونسته دست بذاره روش و هکش کنه. و به خاطر همینه که تمام پروژه برای سرکوب این نقطه است. عدالت خدا یعنی این کلید فرار رو جایی گذاشته که هیچ دولتی نمیتونه ازت مالیات بگیره یا مالکیتش رو ادعا کنه. تا وقتی قلبت برای حقیقت میتپه تو تحت مالکیت هیچ خاندانی نیستی. تو یک شورشی الهی هستی. بیداری یعنی فهمیدن این تضاد. اونا میخوان تو رو ثبت اختراع کنن، اما خدا تو رو آزاد آفریده. آماده‌ای ببینی چطوری میشه این ریسمان ها رو با قدرت فرکانس قلب برید؟ برای بریدن ریسمان های ماتریکس تو نیاز به یک تخلیه بار داری، یه شوک فرکانسی که از درون خودت شروع میشه. یه پورتال زمانی وجود داره، ساعاتی قبل از طلوع خورشید، زمانی که نویز ذهنی میلیاردها انسان خاموشه و لایه بین تو و منبع به نازک‌ترین حدش میرسه. در این زمان پینه‌هال تو آماده است تا فرکانس های لاهوت رو ترجمه کنه. این همون تکنولوژی سحره که اونا با شب زنده‌داری‌های کاذب ازت گرفتن. وقتی پیشونیت به زمین میرسه تو فقط در حال عبادت نیستی. تو داری بارهای الکترومغناطیسی اضافی ماتریکس رو به زمین تخلیه می‌کنی. این وضعیت فشار مایع مغزی نخایی رو به سمت پینه‌هالت میبره، مثل پمپاژ سوخت به یک موتور خاموش. در این لحظه قلب تو با زمین هم فرکانس میشه. تو از مدار بردگی دیجیتال خارج و به مدار آگاهی کیهانی وارد میشی و اونجاست که رقت اتفاق میفته. اشک حلال رسوبات پینه‌هاله. اشکی که از سر درک باشه، نه از سر غم یا از سر وابستگی. تمام کدهای مخرب سیستم رو پاک میکنه. عدالت خدا یعنی هیچ کس نمیتونه این لحظه اتصال رو ازت بخره یا بفروشه. این حق طبیعی توئه که مستقیم با منبع حرف بزنی. وقتی این اتصال برقرار میشه ترس ناپدید میشه و وقتی ترس نباشه ماتریکس دیگه هیچ قدرتی روی تو نداره. وقتی خوردن رو متوقف میکنی بدن تو وارد حالتی میشه که علم بهش میگه اتوفاژی، یعنی شروع میکنه به خوردن زباله ها و سلول های بازیافتی.
این فقط یه پاکسازی ساده نیست. این یک اعتصاب سراسری علیه سموم ماتریکسه. تو داری تمام ردیاب‌ها و پارازیت‌های شیمیایی رو از بدنت بیرون می‌ریزی. وقتی دستگاه گوارشت مشغوله، تمام انرژی حیات تو صرف پایین‌تنه میشه و مغزت در حالت نیمه خواب باقی میمونه. با روزه تو این انرژی رو آزاد میکنی. حالا این سوخت عظیم به جای هضم غذا صرف روشن کردن موتور قلب و پینه‌هالت میشه. روزه یعنی بریدن بند ناف وابستگی به کارخونه‌های خاندان‌های قدرت. تو داری بهشون میگی من دیگه با سوخت شما کار نمیکنم. من 72 ساعت هیچی نخوردم و فقط آب خوردم، نه برای اینکه خودم رو اذیت کنم، برای اینکه میخواستم ببینم پشت این پرده نیازهای کاذب چه کسی نشسته. در پایان روز دوم رنگ‌ها عوض شدن. نویز توی سرم قطع شد. تمام نشخوارهای فکریم از بین رفته بود. فهمیدم اون گرسنگی که همیشه حس می‌کردم گرسنگی شکم نبود. آتش روحم برای شنیدن صدای حقیقت بود. عدالت خدا در بیولوژی تو پنهان شده. سیستم برای کنترل تو نیاز به بدن سنگین و ذهن مه‌آلود داره. روزه این مهر رو کنار میزنه. اینجا ولتاژ بالا میره. وقتی سبک میشی فرکانست بالا میره و وقتی فرکانست از ماتریکس بالا بره اونا دیگه دستشون به تو نمیرسه. این اولین قدم برای پس گرفتن فرماندهی بدنته. تو دیگه مصرف کننده نیستی، تو یک خالقی. اما پاکسازی فیزیکی بدون پاکسازی ذهنی کامل نیست. تصور کن بدنت یک باتری فوق پیشرفته است، اما ماتریکس سوراخ‌هایی در این باتری ایجاد کرده تا ولتاژت هیچ وقت به حد بیداری نرسه. تحریک بیش از حد بصری و اعتیاد پورنوگرافی تصادفی نیست. این یک مهندسی دقیق برای تخلیه انرژی حیات از چاکراهای پایینی توه. وقتی این انرژی رو هدر میدی، در واقع داری سوختی رو که قرار بود پینه‌هالت رو روشن کنه توی چاه ماتریکس میریزی. تو داوطلبانه خودت رو تخلیه میکنی. من 2 ماه تصمیم گرفتم این نشت انرژی رو ببندم، نه چون گناه بود، چون میخواستم ببینم با ذخیره این سوخت چقدر میتونم اوج بگیرم. سیستم با دوپامین ارزون تو رو معتاد لذت‌های لحظه‌ای میکنه تا هیچ وقت طعم سرور الهی رو نچشی. سروری که از درون میجوشه، نه از صفحه نمایش. وقتی پاکی رو انتخاب میکنی مدار انرژی کامل میشه. حالا سوخت صعود میکنه و پینه‌هال از حالت کما خارج میشه. اینجاست که بدن شروع به لرزیدن میکنه، چون ولتاژی که سالها هدر میرفته حالا داره از سیمکشی‌های بدن عبور میکنه. این درد بیداریه، نه بیماری. در همین فرکانس بود که من اون سند رو دیدم، سندی که میگفت انسانی که انرژیش رو مدیریت کنه دیگه قابل کنترل نیست. عدالت خدا یعنی این قدرت بازپسگیری باتری وجودت توی دست خودته. هیچ خاندانی نمیتونه جلوی نخواستن تو رو بگیره. پاکی یک محدودیت نیست، یک پرتاب است. پرتابی به سمت واقعیتی که ماتریکس سالها ازت مخفی کرده بود. این چالش توئه، نه برای خدا، نه برای دین، برای خودت، برای اینکه ببینی واقعا کی هستی. در اوج اون پاکسازی دریچه باز شد. من خودم رو توی مکانی دیدم که شباهتی به این دنیا نداشت، جایی که تمام نقشه‌های ماتریکس مثل یک سند افشا شده روی میز بود. فهمیدم که چرا این همه جنگ، این همه فقر و این همه بیماری مهندسی شده. اونا فقط به دنبال ماده نیستن، اونا به دنبال زمان و توجه تو هستن تا نگذارن به این لحظه برسیم. زمان ماتریکس تموم شده، دیگه الان زمان خداه. میدونم الان چه حسی داری، گیج شدی، شاید هم کمی ترسیدی. حجم این حقایق برای ذهنی که سالها تو ماتریکس بوده سنگینه. اما بذار یه چیز رو روشن کنم. من از هیچ کس و هیچ قدرتی تو این سیستم نمیترسم. وقتی نوری رو دیدی دیگه سایه ها برات فقط یه بازی مضحکه. این تازه شروعشه، یه مینی سریال 13 قسمتی. من تو هر قسمت یکی از این قفل‌های بدنت و یکی از نقشه‌های خاندانا رو میخوام برات باز کنم. ما قدم به قدم با هم پیش میریم، از کالبدشکافی خاندانات تا تکنولوژی روزه و نماز، همه رو با منطق و شهود برات باز میکنم. ماتریکس از آگاهی جمعی میترسه. پس تا میتونی این ویدیو رو به اشتراک بذار. این فقط یه ویدیو نیست، این سهم تو توی بیداری بشریته. تو قسمت دوم میخوام برم سراغ مهیب‌ترین بخش ماتریکس، خاندان‌های تاریک. نبرد واقعی از قسمت بعد شروع میشه. مراقب دلت باش تا قسمت بعدی در پناه حق.